سلام علیکم دوستا، سالار لاتری دویم نکر اندازش امروز ختم شده که منه زو 125 بودک 2026 مدل، یک دانه سلف بودک و 5 دانه فری تیکیت بود، 5 دانه هلمت دیگه. بلده سیمنا راوند شی مو 125 اشته قد یک دانه 150 تیکیتایش جاری است دیگه درایو ان شاء الله در روز جمعه است. هر دوستی که تیکیت میخواد بگیره از سالار بارگین سنتر گرفته میتونه و اگر آنلاین میخواد بگیره برای آنلاین در واتساپ نمبر از ما کانتکت کنه. واتساپ نمبر از ما است 0317 87 83 832. تشکر. بسم الله. 137 نمبر زینالی. زینالی کجای زینالی؟ خودگان چه نیاله؟ سی یک نمبر هانیه فری تیکیت. هانیه فری تیکیت. سی یک نمبر. سی یک نمبر نیا خودشه. 64 نمبر. چیز؟ صابر حسین 64 نمبر. هلمت. هلمت چی بیدی؟ هلمت چی بیدی یار؟ هلمت بخی بیدی دیگه فاری. آنان میداره. علی تیکیت دیر میشه برام. یک چکم بیزن برایش برادر. علا علیکم. یک نمبر فری تیکیت. 281 علای پیش روی نید دیگه سر آجش. افتخار حسین عباس. 49 نمبر میرزا حسین. افتخار حسین. هلمت است. هلمت چند بایرده مردم؟ چند نمبر؟ هلمت بیده. 49 نمبر میرزا حسین. ما همین نمبر دیم. ये पता ना ऑन मोबाइल नंबर ना नंबर में क्या सही है उस पर तो मैं तो वापस कर देता दिन लगेगा سیاست دو نمبر آرزو. بیا آرزو خود آرزو مورا. برو استاش بچیم برو استاش دو طرف استاش دو تا جناب آرزو خودشه خود نه دنام سلکایک نه ها دنام آرزو لکایکو دنام خودشه یک دنام آرزو 559 نمبر. امر بچی ووت گیر خو میرو زمانی 559 نمبر. نصیب هلمت. 240 نمبر آتش ستایش. آتش ستایش کجایی بابا پیش بیا. هسته؟ Есть. А сход خبر دیدی خدا از ده؟ آتش سایش چی بود می آره پاچما نه ماما سارنوال 179. هلمت. علای گوش شو نکید. 179 سارنوال هلمت. ما شما گماده. بود تیر بگر دیگه. تنینجی تنینجی تر. ونفاق برادر تنینجی بر. نمایده اول سن مایدور المش بس کال نه 316 نمبر به نام شفیقه 125 خوش نصیب بداشته. یک چکو دید برادر بالای شو. 316 نمبر علای چاپیر بید یک دفعه یک عکس بگیره قچی بالایت.
شاپیر بدی از ما 14 بود نشد. چکو بزنین. بس چکی دی ارزو تو بالا. مبارک لکانه چکی افتر لکانه. خیلی تنها یک قسم. قیچی نوردین؟ قیچی نوردین؟ مبارک جلدی قیچی باید. هم دردی ولا بینم دردی ولا. سال باز باید سادش نه. 8 نمبرم باید 8 نمبر. هانیه. هانیه 8 نمبر تیکت باشه. خدا مبارک سن علیش. چالش هم دایم دفعه این پیشتر دفعه 15 جیت کرد. این دفعه چیز جیت کده این دفعه سلف. پیشنا دفعه هم شیر نیز مرنات دیر افته صبر تو این دفعه ما ده حساب کنیم وای 50 کار گرفته میته خدا پر نصیب است که شون دیگه. یک 50 رو دیگه گرفته. نه خیر رو سامای یا 50 یا 100 یا زبال یا کم قیچی رو نه باید. این دیگه چی بیش باید قیچی فقط کاش کنه. مبارک باشه. الله أكبر این دیگه وینر شو برادر 77 نمبر دنامی محمد شریف. سلام از خودت یا نام از خودت یا؟ نام بشه کاکایش. خوش نصیب 1 to 5. از این با نام از خود خوب بگن اوه این تو داغ میشه بس قایچیش کجایا استاچم کاش قیچی. نه عادل چاپیزی کجایا؟ گردنش لاگه؟ نه واز. بیا ببر دیگه بیا. هشت نمبر هانیه. هانیه دیگه این آغاش دیگه. امیال هم نجبر. امی جک تقسمت نمیشه. شیرنی باشه اوه ماشاءالله ماشاءالله شانس بده یم برادر وینر سلف 8 نمبر هانیه. اینا پیشتر دفعه 1 to 5 هم مناجز داد. دنامی هانیه. دختر شی. این دفعه وانا ماشاءالله سلف جیت کرده. بسیار ماشاءالله ماشاءالله مبارک شونه مبارک شونه قسمت که داشته دیگه 4 دفعه مادام وینر میشه این تازه دویم شه باشه کم دل بیشتر شده. آره شرط اول چه دیل دیگه الایگو قچی برد یک دو نفر استاد شدی در بخی حالا یا؟ خوب معلوم میشه یا؟ والله تو باش ماسم قیچی تو خونم قیچی سایه بریش مونن هم بس قایچی بزن لالشتی قیچی رسید ماشاءالله ماشاءالله